در این گزارش ما به ولسوالی خلم ولایت سمنگان آمدیم. خداوند همه کسانی که در این کار خیر سهیم بودن خداوند خیر برکت نصیب شون. این حالا بگو که به یک نفر چقدر اندازی، یک توته گوشت است، دو توته گوشت است، یا دم یک دیگ چقدر گوشت انداختی که بفهمم. حفیظ جان یک بوجی برنج 10 کیلو گوشت استحقاق داره. ما 15 کیلو گوشت انداختیم. خیر به طرف تنگی البته گذاری خطیب بود، ایشان داکی بود، مولا سعدی، مولا سلطان، در همه خانه ها در همه جا همین نان و غذای بنیاد خیریه بیات رسیده بود. مردم خوشحال بودن و خرسند بودن. اتاق نشست ما میجسته. خب ما یه بچه بعدم یک شور که خود ما هم دفعه میاد دو سه تا بچه رو گفتم تو انداختیم میذارم میکلکین. خود ما اینجا پیدا کردیم. یا وقتا که برام میاد طرف قلو غلطی سوخیش غلطی دیگه غلطی 4 تا ما میذاره رقم محاصره شد. ما تصمیم گرفتیم که در روز اول با تعداد 2000 پارسل مواد غذایی گرم به هموطنان عزیز ما رساندیم در ولسوالی خلم و ولسوالی فیروز نخشیر ولایت سمنگان. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. به گزارش ویژه امروز ما خوش آمدین. هرچند که در چنین گزارش هایی که من تهیه میکنم خوش آمدین گفتن چندان سر من خوش نمیخوره، به دلیل ازی که وقت یک وطندار ما را میبینیم در یک حادثه، چه طبیعی باشه چه غیر طبیعی باشه یا حوادث طبیعی بگویم، متضرر شوه، بدون شک ما هم آرام نمی باشیم، ما هم آرام نمیگیره. به دلیل ازی که ما حس وطن دوستی داریم، حس مردم دوستی داریم. وقتی یک وطندار ما آرام نباشه ما هم آرام نمی باشیم. به هر حال به سلسله گزارشاتی که من برای شما تهیه کردم از تاشقرغان، البته همه قسمی که در جریان هستین، زلزله اخیری که چنان شدید بود که چندین ولایت کشور ما را تکان داد. مرکزش هم تاشقرغان گفته شد که بیشتر مزار شریف و تاشقرغان سمنگان متضرر ساخت. حتی به حد قوی بود که کشورهای همسایه هم چند بخشش که نزدیک به ما است تکان داد. در این گزارش ما به ولسوالی خلم ولایت سمنگان آمدیم. من یک تشکری خاص میکنم از تمام مردم ما که یک اتفاق مفته واقعا که تجارای ما، مردم ما دلسوز هستند، مثل که ما شما شاهد بودیم در کنر. از همه تجارای ما تشکری میکنم، مخصوصا از دکتر صاحب احسان الله بیات، رئیس عمومی بنیاد خیریه بیات، که حتی در کنرم برای مردم ما که متضرر شده بودن وعده داد که برشان خانه میسازد، خانه شان آباد. اما امروز ما در اینجا آمدیم که برم در یک بخش امی ولسوالی خلم قرار است بنیاد خیریه بیات کمک های داشته باشه برای مردم که متضرر شده. این کمک ها ای که چی است با این شما در گزارش بیننده باشین و در پهلوی از این حداقل صدای عموم مردم ما که در این زلزله متضرر شده، صدای اونا را برای شما برسانیم. خیر است که از دست ما چیز ساخته نیست. مثل بنیاد خیریه بیات هر کس باید سهم خود را ادا بکنه، پشت کم و زیادش نمیگردیم. به هر حال یک جای ما و شما میریم ای که کمک ها چی است از طرف بنیاد خیریه بیات، او را همچنان به تصویر میکشیم و در کل ببینیم که در این بخش ولسوالی خلم چقدر از مردم ما متضرر شدن. یک موضوع دیگر هم باید براتون بگویم، اما آماری که به دسترس ما قرار گرفته 700 تن در این زلزله در سمنگان، در مزار شریف
البته زخمی شده. بیشتر از 20 نفر جانای شیرینشان را در این زلزله از دست دادن. همین لحظه هر کسی که گزارش ما را بیننده است دعا بکنید خداوند ببخششان و جایشان بهشت برین باشه. یک جای میریم بخیر. همون رقمی که در آغاز گزارش من برای شما گپای داشتم و در چوک ولسوالی خلم قرار داشتیم که اونجا گپای را برای شما داشتم و گفتم که ما کجا آمدیم. اما جدا از این موضوع سابقا از سمت تاشقرغان، سمنگان، مزار شریف که قسم میکردن میگفتن خانه‌های سابق دیوارکاش بسیار پخش بود، اما هنوزم یگان چیزه از سابقا مانده به یگان بخش این ولسوالی. من خواهم اینجا را دیدم، بسیار یک فضا یک آرام، یک منطقه که بسیار خوب. من تا یک بخش اینجا مربوط به تیم بنیاد خیریه بیات میشه که این قسمت هم شما میبینین بیات، بنیاد بیات فاوندیشن، کمک های عاجل بنیاد بیات برای زلزله زدگان. این که این کمک ها چی است یک به یک من امروز به تصویر میکشم و اون چیزایی را که البته در اینجا باز نیست که با مردمی که متضرر شدن در ولسوالی خلم صحبت میکنم، باز شما میشه که از اونو گپا از اونا بگیرین، شما هم سهمتانه به چیزایی که با نیاز دارن در اونو قسمت میشه که ادا بکنین. من میرم داخل. نام خدا. السلام علیکم. السلام علیکم. خوش آمدید. و رحمت الله و برکاته. خوب هستید؟ بخیر هستید؟ سلامت هستید؟ خوب هستید؟ خوش آمدید. قراری است دمی اول گله کردی. والا به خاطر دیر دیدم تا خوبه خاطر اگه نه گله نداشتم، حالا خوشحال شدم که دیدم تا. قربان سرت. زنده باش. خوش آمدید. سلامت باشی. این آدم بسیار یک آدم خوش است، اجتماعی است، بسیار قدر عزت مرام کرد و در پالوش اونم قسمی که اینی نوشته از بنیاد بیات، یعنی یکی از کارمندای بنیاد خیریه بیات است. زلزله خوب بخیر گذشت. والا بخیر گذشت و بازم خب کلگی را متضرر شدن. نه سر شما بخیر گذشت؟ خوب بودی شکر فضل خدا. خب برو شکر بخیر باشید. دورتر بودیم که اینجا خو میبینی که در کام جای نشر شد که در تاشقرغان اتفاق افتاده. ما اینه یکی دو روز میشه دیگه که آمدیم اینجا برای هموطنهای ما که خدمت ادروی موبع به امر آمرین ما انجام بدیم برشان. بخیر باشید. بسیار زیاد تشکر. البته در مجموع گپا را ما با آقای حجت الله نوری، کسی که مسئول است در مزار شریف، همونطور است اشتباه نگفتم؟ نه باز از اونا من میپرسم که چقدر کمک کردن، چند روز است که کمک هایشان میبرن به
بخشای ولسوالی خالم، شهر تاشقرغان، در سمنگان، مزار شریف، ایره ما از اونا میپرسم باز در کل که چی کمک کردن، چی کمک میکنن. اما فعلا که اینجا خودت دیدم بسیار زیاد خوش شدم. امی کارتان مرا بسیار زیاد خوش آمد، بسیار زیاد منظم. اینجا این همکارکای دیگه تام است. نام خدا سلام برسه. خوب هستین؟ خیرت هستین؟ انشاءالله بخیر هستین؟ شما خوب هستین؟ خوب هستین؟ بخیر هستین؟ خیرت هستین انشاءالله. قربانتان. اینا فقط که من میبینم ما که با عزت باشین، ما که این تو جماع را میبینم باز میگم قربان درک و احساس وطندارای ما و بخصوص دلسوزایی که در بنیاد خیریه بیات کار میکنن. و من جا داره که نمیشه یک تشکری خاص بکنم از دکتر صاحب احسان الله بیات، رئیس عمومی بنیاد خیریه بیات، که واقعا اون مسئله خانه های کنه را که برای متضررین می ساخت، متضررین که من یک بار دیگه هم یاد کردم. بسیار مردم شخصی از ما هم دمی باره گفتن، گپای خوب گفتن خانه شاباد که همه قدر احساس داره که در اونجا میره مردم میگه که من براتون خانه میسازم و خداوند هیچ کس را بی خانه و بی روز نسازه. این تو جماع را که آدم میبینه آدم دل میگیره. هر کس یک فیصد سهم خدا باید ادا بکنه. من اون طرف میرم پیش آشپز. بیا خیلی رشاد تام بیا، ای که باز چه چیزای دیگه است، باز اینا را امرای نوری صاحب صحبت خواد کردم. اینجا آب مدنی است، اینجا دیگه دیگام باره سلام برسه کسی که وازنده نشه که یادم نره. خوب هستین؟ خیرت هستین؟ انشالله بخیر هستین؟ سلامت هستین؟ قربانتان. خداوند کلتان اجر نصیب بکنه. سلامت بر علاوه از این که یک مسئولیت دارین اینجا، دیگه گپ هم است که او طرف ثواب هم میبرین. بله سلامت باشید شما که ما هم کمک شدیم که یک کاری کنیم. با عزت باشید. بسیار زیاد تشکر. بخیر باشید. نام خدا. همین آشپز کجاست؟ السلام علیکم. چی حال داری؟ صحتت خوب است؟ یک تا دیگه چی میکنی؟ چرا سه تا؟ مزاریا سه تا، ما یک تا از ما پیشونی دارم. او قربان سرت شم. یعنی سه تا را پورا کردی دیگه. هیچ نماندی؟ خوب هستین؟ خوش آمدید مزار. نامت بگو. حسیب جان. پخت آشپز هستی یا از او آشپزایی که نو شروع کرده و موالی رو؟ از ما پدر کسبی است آشپز. او والا بشکت. این حاله که کسب از پدر که میمانه دیگه، او دیگه در کار از او اگر هم وجود نداره، حرفی هم وجود نداره، هیچ چیزی دیگه باز او پیدا نمیکنی که سوال برانگیز باشه. من دایم وقت شما را که میدیدم، یک خاطره که یک کسی شما را استاد کرد، یک 500 داد، بسیار خوش شدید. ما بسیار در خوشی شما هم خوش شدم. کی باشه که حفیظ جان ما در مزار ببینیم. خیلی قدم رنجونده. قربان سرت. این حال او خو 500 داد، مرا گفت قابلی بخو. تو هم قابلی را میدی؟ من قابلی را میدم. گپ دمو بگم. قبول است؟ بسیار تشکر. این گپت خوشم آمد. قربان امی میمان نوازی های تمام ولایت های کشور عزیز ما افغانستان و ای که گفتی مزاریا سه تا ماج میگیره، اینمی خودش یک پیام داره که چقدر شما محبتی هستین، چقدر صمیمی هستین، چقدر میمان نواز هستین. قربان قدم با عزت باشی. خب حالا آمدیم که دیگه سر دیگه خو باز نمیکنه کسی تا ای که دعا نکنه. نه خیلی دیگه بسم الله گفتد همین کسایی که دعا میکنه خیلی بیاییم که دعا کنیم بخیر. باز ما سم بگیریم دیگه بخیر دمی توزیع همی کمک ها، باز بریم بخیر به طرف امو بخشی که مربوط به ولسوالی خلم میشه. خب مهربانی بیاین. در کجا دعا میکنیم؟ خب از همین دیگه اول دیگه شروع میکنیم. از این قسم سلام علیکم. شما خوب هستین؟ بخیر هستین؟ خیرت هستین؟ ان شاء الله سلامت هستین؟ شما خوب هستین؟ بخیر هستین؟ خوش آمدید. بخیر باشین. با عزت باشین. همین از سر دیگه زیادتر همین موی سفیدا و ری سفیدا را میگن، منتها باز بایی هم نیست که تنها ری سفیدای ما خدا کمشان نکنه، هر کسی میتونه دعا بکنه. خب ما باید این طرف بیایم. خیلی کسی در تصویر بعضی کسا را گفتن نباید باشه، با تقاضای خودشان. البته اگر در خودتان باز باشین با تقاضای خود مشکل نداره. خب صحیح. کی از کی دعا میکنه؟ اینجا در پالوگاه که ما بین، اینجا بخیر باشین. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم.
الم یک نطفة من منی یمنی ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. خداوند همه کسانی که در این کار خیر سهیم بودن خداوند خیر و برکت نصیبشان کنه. بخیر باشه. جزاک الله. ماشاءالله همین نوازش دادی گوشکای خدا. بسیار صداقت شیرین بود. با عزت باشی. خداوند خیر نصیبت بکنه. دمی ثواب شریک باشی. کجا شدی؟ ما و تو مونده گپای ما مقصد. اینال برای ما بگو که دهی چی است؟ چی در نظر گرفتی؟ چی رقم پخته کردی که باز یک فرق امو برنج کابل و مزارم بگو که ما بفهمیم. ایره پس میکنی یا همه تو باشه؟ اگه اجازه باشه ایره پس کنه. بسم الله گفته. بسم الله گفته. به شک نام خدا. من اینجا دیگه از آشپز یک چیز پرسان میکنم به خاطر از اینکه همین آشپزا یک ذره که تو یگان وقت حساب خرابیام میکنن. نه یگان تا را گفتیم دیگه. تو نگفتیم یک وقت میمونه حفیظ جان. قربانت با عزت باشی. من خو میمان مگم عزم کردم میمان ترا اونجا منتظر است که ما شما باید وظیفه خود انجام بدیم. کسایی که برای زمونا واقعا در نظر گرفته شده مستحق اونا هستن. ما قدر مهم هم نیستیم. اگر میمان باشیم یا نباشیم آمدیم وظیفه خود انجام بدیم. خب این که جور شوه این حالا آمدیم سر اصل گپ. حفیظ جان برنج ما شما که هست نظر گفتین در برنج کابلی چی فرق داره؟ برنج مزار که هست کلش هست گوشتش و برنجش یکسان انداخته میشه. نظر دیگه برنج فرقش فقط اینمی است که برنج و گوشت یکسان باشه و مزید زیادتر باشه. این قابلی گوشت داره نداره و بهترین تو واضح بگو که من بفهمم اینجا باش. به خاطر از این گپ به خاطر چی پرسان کرد؟ خب به خاطر خودم نه. حال نگویی به خاطر خودش پرسان کرد. اینمی نانه که هم کار میکنیم هم گپ میزنیم. کارتم بکنیم پس نمانه. امی نانه که مثلا در توی است یک معامله خوشی است یک جای است میری نان بخوری یک لقمه تایا بالا میری رایت میگیری میری شکمت سیر میشه. و این که در یک جای یک کس متضرر شده باشه یک کس نیازمند باشه یک کس واقعا مستحق باشه که بر از او یک لقمه نان پخته میکنی میگی باشه میگه که ببرم شکمم از امو سیر شوه که مشکلات هم از سرشان در زلزله اخیر متضرر هم شدن از یک طرف جیگرخون هستن شاید هم خانه و کاشانهشان در او قسمت تخریب شده باشه. بر از این یاد دیگه باید یک چیز صحیح تر باشه. ات نباشه که به نامش بگوین ولی کمک است یا مواد غذایی کمک کردیم به نامش نباشه. این حالا بگو که به یک نفر چقدر اندازی یک توته گوشت است دو توته گوشت است یا دم یک دیگ چقدر گوشت انداختی که بفهمم. حفیظ جان یک بوجی برنج 10 کیلو گوشت استحقاق داره. ما 15 کیلو گوشت انداختیم. خیلی ببین که نظر در پارسال که ما میکشیم پارسال گوشت باید در کل پارسال گوشت باید برسه. خب اینا یک پارسال نمونه بنداز که ما ببینم که امی پارسال چه رقمی است که ما هم دلم جمع شوه که یک لحظه که تو بسیار با نرمی آستا بندازین که تصویرکشم خوب تر بیایه. اینا به می شکل خیر ببینی خانه تاباد. این برای یک نفر است دیگه. برای یک نفر این مقدار گوشت بس است دیگه. دو تا گوشت. یک ذره کم قابل یک ذره نیست صحیح. یعنی یک نفر دیگه سیر میکنه. بله حفیظ جان. بخیر باشی. خب این پارسال باز دیگه چی داره؟ پارسال امروز آب مدنی، نان خشک و بس دیگه خب برای فعلا همی کفایت میکنه. برای فعلا همی که حداقل امیر رسانده بتونیم برای نیازمندان. خیر ببینید
بسیار تشکر. ما وقتت نمیگیرم، زیاد سوال کردم، سرمقار نشده باشی. این گپ با عزت باشی. گپای ما وطنی است اما یک کمک پیام داره. بسیار زیاد خوش اومدید. این فقط همین مهمش همین است که یک چیزی که جور میکنیم همون خرج و مصرف یک کمک جاندارتر باشه. جاندارتر باشه. نه که بنامش باشه. درست. قربان سرت. با کارکایت برز باز ما دیگه گپای شب از نوری صاحب حتما پرسان میکنم. ما هم دیگه اونجا منتظر می باشم که بخیر اینمی بسته قابلی مزاری بخیر میرسه. برسه با من نه که اوجه در موترها چی کنیم که سمک ببریم سم خود ادا کنیم اوجه ما در ثواب شریک شیم. صحیح است؟ تو دیگه کارک تکو ما هم رفتم. با اجازه. بخیر باشین. با مان خدا فعلا. تشکر از اینکه بیننده گزارش ما هستین. در کنار ما جناب خیر محمد خیرخواه سمنگانی شاروال صاحب ولسوالی خلم قرار دارن. اینا هم اینجا تشریف آوردن و ای که ما از اینا چی میپرسم چند تا گپ مهم. اول خود تشکر از اینکه برای ما وقت دادین. سلامت باشین، بخیر باشین. تشکر، بخیر باشین. شاروال صاحب، حادثه اخیر بدون شک همه ما را ناراحت ساخت. حتی به اندازه شدید بود که کشورهای همسایه هم امو نزدیکی هایش تکان داد. ما این در کابل تکانش احساس کردیم. اینجا را بیشتر متضرر ساخت و میشه بگوییم که در ولسوالی خلم کجاها را بیشتر متضرر ساخت و مردم ما در این حادثه اخیر زلزله بیشتر متضرر شدند. واقعا زلزله قدرتمند و هولناکی که ولسوالی خلم ولایت سمنگان را که مرکزی زمین لرزه عنوان شده بود بسیار به سختی و بسیار به حالت خطرناک تکان داد. من شخصا خودم امشب در این ساحه که در خانه خود در سایه خلم در خواب بودم بیدار شدم. واقعا ای تو یک برداشت میکردم مثل گواره را چور میداد نقاط جغرافی تشقرغان را لرزه. فکر میکردم شاید کسی زنده نمانده باشه، ولی الحمدلله تا به وقتی که ما گمان میکردیم خسارات نبود. ولی به اثر فرو ریختن سنگای خرد و بزرگ از فراز کوی تنگی به سرک عمومی و برخورد سنگا اصابت و به موتورها و وسایط نقلیه خیلی قربانی‌ها را از مسیر راه گرفتند. البته بیشترین تلفات جانی را از خود خلم از 4 گذر ملا سعدی، ملا سلطان، گذر خطیب و گذر ایشان داکی و از نزدیکای کوچ گذر نمازگاه گرفتند. موضوع خسارات مالی بیشتر از 200 خانه به طور کلی تخریب شده و اگر بگوییم در ساحات نزدیک تنگی تقریبا 5 گذر خانه هایشان 80% خانه ها تخریب و نیمه تخریب و غیر قابل استفاده می باشه. خصوصا در زمستان پیش رو و خانه های درز کرده و نیمه تخریب کاملا فرو می ریزه و امکان زندگی در خانه ها نیست. درست است تا این حال کمک های از هر جای، از هر نهادی و از هر مؤسسه سرازیر شده. مردم ها از هر جا، از هر نقطه و از داخل خارج هماهنگی کردن، اظهار غمشریکی کردن و با ما تا به این حال آخرین درجه تلاش خود را کردن، همکار بودن. در قسمت توزیع مواد غذایی تقریبا 2 شب روز است شبکه افغان بیسیم از طریق دفتر بنیاد خیریه بیات به بیشتر از 5000 خانه توزیعات داشتن. امیالی هم علنا در گذرهای ملا سعدی، ملا سلطان، گذر خطیب و گذر ایشان داکی و نمازگاه توزیعاتشان جریان داره. یک همکاری بسیار بزرگی است برای کسایی که زلزله زده شدن. البته همچنان از طریق دفتر افغانی WFP، کنسولگری ایران و بعضی از دفترهای دیگر و مؤسسات و خیرین دیگر خیمه ها و بعضی موادهای اولیه در حال توزیع است، توزیع شده. اما آنچه که نیاز است، مهم است و توجه دفترها، نهادها، مؤسسات و همه خیرین داخلی و بیرونی لازم است
این خیمه ها بعضی از موادا در مردم را مشکلات شده یعنی به طور دوامدار حل کرده نمیتونه. البته یک ملهمی است برای زخم برادرای ما که آسیب دیدن زلزله زده شدن. آنچه که نیاز است اعمار سرپناه ها و شلتر است به بیشتر از صدها و هزارها خانه در اینجا نیاز است که به اینا خانه های اعمار شود تا مشکل از اینا حل شود. خصوصا زمستان که پیش رو است خانه ها فرو میرزه، یک تعداد بزرگی روی زلزله زده دیده میشه. بسیار تشکر. چند سوالی که من داشتم شما همیشه پاسخ دادین در جریان صحبتایتان، بسیار زیاد تشکر. فقط عمیقه که بنیاد خیریه بیات، چون شما یک مسئولیت دیگه هم دارین، مسئول نظارت بر توزیع کمک ها به همین زلزله زدگان هستین، درست است؟ بنیاد خیریه بیات در این چند روزه که مثلا کمک های داشتن چقدر یعنی کفایت کرده و چی باید دیگه شود؟ سلامت باشین. بنیاد خیریه بیات طی دو شب روز که در قسمت توزیع غذا و نان با مردم به زلزله زده ها و آسیب دیده ها همکار بودن. من میگم 90% غذای این زلزله زده ها را تمویل میکرد و یک غم شریکی، یک همکاری بسیار کلان بود. من شخصا شب چون مسئولیت داشتم به ولسوال صاحب در رأس کمیته توزیع تشخیص و هماهنگی کمک ها مرا قرار داده. به ساعت زلزله زده رفتم به طرف تنگی، البته گزارش خطیب بود، ایشان داکی بود، مولا سعدی، مولا سلطان. در همه خانه ها در همه جا همین نان و غذای بنیاد خیریه بیات رسیده بود. مردم خوشحال بودن و خرسند بودن. بیشتر از این اگر دفتر میتونه در قسمت توزیع خیمه و بعض پروگرام های بزرگی که مردم نیاز داره اگر هماهنگی کرده میتونن بیشتر به زخم برادرایشان ملهم شده میتونه، این از لازم است. باید باشین. بسیار زیاد تشکر. خداوند هر کسی که یک بلست هم مثلا خیرش میرسه، کمکش میرسه به خانواده که متضرر شده، خداوند خیر نصیبشان بکنه. اگر سوال از ما باقی مانده من نپرسیدیم از شما، در آخر کمره تلویزیون آریانا در خدمت. چیزی که خواست مردم است و آنچه که من شاهدش هستم طی 2 سال هستم اینجا در ولسوالی خودم، شهرداری ولسوالی هستم، در حوادث طبیعی بسیار کوچکی یا در موسم‌های زمستان وقتی که باران میباره یا ژاله میباره یا یگان حادثات کوچکی رخ میده، از دو طرفی که سنگای خرد و ریزه میایه و طرف سرک عمومی و تلفات جانی و مالی زیادی را از هموطنان ما از مسافرین شهرهای عمومی میگیره. آنچه که دوامدار مشکل مردم را حل کنه و آنچه که نیاز و خواست مردم از این است، باید در میان به خاطر جلوگیری از همچنین یک احتمالات از فروریزی سنگا از دو طرف کو هر ترتیبی که می داشته باشند. البته آنچه که من خودم شخصا او را نیاز می بینم، باید داخل تونل دو طرف باید مکمل با سیمنتا محافظت شود، بالای از او یک بتونی فلزی و مستحکم باید بالای از او پوشانده شود تا که این مشکل به طور دوامدار حل شود. اینجا در کناری که زلزله خسارات بسیار زیادی جانی مالی برای مردم وارد کرد، همچنان این فرو ریختن سنگ‌های خرد و بزرگ از دو طرف از فراز کوه بر اصابت او بر وسایط نقلیه در سرک عمومی این بیشتر تلفات داشت. این یک چیز مهم است و لازم است باید دولت مرکزی و مؤسساتی که از توانش کار است اقدام بکنند. در اخیر واقعا از تلاش ها و هماهنگی اصحاب رسانه ها و مطبوعات تقدیر شود، چون فعلا نهادها و مؤسسات خیرینی که علنا در صحنه حضور دارند و در ساحات متضرر شده برای آسیب دیده توضیحات دارند، اینمی حاصل هماهنگی و اطلاع رسانی و کمک مطبوعات بود. مطبوعات بودند در موقع موضوع را، درد را، مشکلات را، آسیب زلزله را به گوش منطقه و دنیا یعنی به همه انعکاس دادن و رساندن. واقعا از این طریق بود تمام نهادها و مؤسسات خیرین با ما در تماس شدن. فعلا الحمدلله تا جای رد به حد توان هر یکشان تلاش دارن به مشکلات زلزله زده ها رسیدگی بکنن. بسیار زیاد تشکر. وظیفه ما است، ما در خدمت هستیم. موفق باشید. سلامت باشید.
اینی قسمت هم شکست کرده نه؟ بله بیادر این قسمت ها شکست کرده بیادر قسمت ها شکست کرده بیادر قسمت هایی که میبینی شکست کرده قسمت ها شکست کرده بیادر این خانه پخته است یا خامه؟ خامه است اینا خانه کلش خامه است؟ در این کل این منطقه کل خانه خامه است؟ بله خامه است معلوم توانایی پختن نداره دیگه یعنی که از این گل از اون گل برای جور بخصایی دیگه که میگن نه؟ خب همون رقمی که پیشتر گفتم پیش از این که در خانه وطندار ما بیم مرکز زلزله اینمی قریه است نه؟ بله همین قریه است بله اینمی قریه که مربوط به آلوساری خل میشه بله بله نام تا پرسان نکردم نام من محمد جمشید است ولایت عبدالغفار بخیر باشه شده گزار خطیب میشیم اینمی قریه را چی نام این منطقه گزار خطیب میگن تنگی گذر خطیب بله کاکا جمشید امو شوه که زلزله شد خودت بودی در اینجا کسی بود نبود؟ بله در اینجا بودن و بسیار شوی وحشتناک بود بسیار شوی خطرناک بود خدا و شبه دیگه نبیره همینجا ما خواب استراحت بودیم یا وقت شد کی خودت امرای کی بودی؟ ما امرای بچه‌های ما بودیم امرای فامیل امرای خانم و اولادای بله یعنی اتاق می این اتاق بعد اینجا ما استراحت بودیم این اتاق نشست ما اینجا است خب ما یا بچه بعد اینجا یک شوی که خود ما دفعه بعد دو سه تا ما بچه را گرفتم تو انداختیم میدار از میکلکین خودمون اینجا پیدا کردیم یا وقتا که برام اومد میاد طرف قلو غلطی سوخیش غلطی دیگه غلطی 4 تا ما بدل رقم محاصره شد در طرف یا چیز غلطی خدا نجات کرد ما خدا جان خدا صحیح سلامت کشیدیم دیگه بعد نمیتون وقتا توانه چیزی مالیش دیگه ان شاء الله جانی خساره مالی از جانی نیست خوش شکر که کسی اوگار نشده نه بخیر گذشت اکثری ما مثلا پای ما اوگار شده اکثری ما مثلا داغ مثلا چیز شد دیگه مقصد خدا خدا ساعتی بوده دیگه بله خب هرچی از بوده دیگه از جانب قسمت جانب خداوند باشه ما رو میبینید دیگه بعدم شکر میکشیم جان ما جاست دیگه امروز شما صحبت میکنیم شما را در جان جور میبینید دیگه چهار خش خامیار دوستا رو میبینیم دیگه از آمدتم خیلی خوش شدیم با عزت تشکر میکنم خدا خیرت بده ما وظیفه ماست به اینمی خاطر آمدیم که یک 4 تا وطندار دیگه ما ببینن کمکتان بکنن اینمی کلان گپ میشه سلامت شما منتا ما خب میگیم کلان گپ میشه شاید برای شما چیزی نشه که با اون رقمی که خودتان مثلا خرج و مصرف کردین ولی یک گوشه‌اش ما کلان حساب میکنیم یعنی هر کس سهم خود ادا بکنه بله بله خیلی در خانه چقدر مصرف کرده این خانه گفتی خامه از کل خانه این منطقه تان اینی در شهر کونه کابل میده بودم این رقم سنجی میگفتن اینی از طریق سنجی یک دولت بود برای یک تشناب دادن دادن جدا کردیم به خاطر اقتصادی گفته بدر دیگه تا تشتاب هم که داخل سر کنیم بسیار تو چتش مکمل در زیر رفتیده تصویرایش هم میبینن اینی چوبای امیر میگفتم نه پیشتر که این چوب با چی است به خاطر چی چوب مونده به خاطر اینکه اون طرف مثال جلا کردیم به خاطر سنج میگیم ما همون سنجی میشه دیگه در شهر کنه کابل ما گزارش شده سنج است دیگه یک دالیز بود آباد بود دیگه وقتی سنج نبود با دوباره ایران سنج کردیم به خاطر یک تشناب دیگه یک مقطع چهار ساده دیگه ما هم در اینجا تازه توی کم تازه شدیم دیگه تازه توی کردی؟ بله یک 3 سال میشه ما خب تازه نیست دیگه 3 سال شد خب 3 سال هم دیگه تازه دیگه تا یک 10 سال خونه شه خب مردم کنه نمیگیره 3 سال خب یعنی این جمع تو رسم و رواج است والا اینجا ما دیگه عزت زندگی رو ندیدیم تا نگفتیم من اگه ما را زدم بیادرم تو دنشین از زندگی لذت بر از جان والا بوده شکر بیا شکر که جان جل میکشیم قربان اونجا هم یک دفعه بریم مهربانی ببینیم بیاین که تو بریم دیگه بیادرم اوه ای دیگه ما یعنی که دیگه حالا میبینی ظرف حالت ما چیزی که از همه زمین افتاده اونجا یک بریم ما خودت که ما اون قسمت ها رو میخوایم ببینیم امیال امی آمدن ما خودت هم اینجا درست نیست به نظرم مشکل نه ان شاء الله گپی نیست یعنی وقدر چی نیست نه خاطر جمع باشه ما کی رفتم شما رو هم نگاه ما که بودم شما رو هم هست ان شاء الله قربان سرت ما دیگه هست تو چی بالا هستی خودت که آمدی خیلی ما خداوند که میدون نکنه با عزت باش به خاطر خودت آمدیم سلامت باشین این دیگه از 4 طرف شکست کرده اینا رو که میبینیم بیادر خانه شکست بگویم یا تقریب بگویم کدامش میشه دیگه هیچ خانه اشتن اصلا نیست دیگه بالا که بالا بریم بالا دی چیزی که هستم چوباش 5 6 تا یزید مستقیم معلوم نمیکنه دیگه میبینی بیادر این دیوار مکمل نشسته نیست ما فعلا خودی ما بیادم بیرون خیمه زخم میکنیم دیگه خو نمیشه دیگه دیگه خو نمیشه بعدم چیزی پس دیگه زندگی نمیشه نمیشه زندگی نمیشه چیزی که ظرفا موافقت نمیکنه بیاد یعنی 2 3 لغ روپیه مال که از من رفته همین خانه رو چقدر مصرف کرده بودی سرش در این خانه یک 8 لغ روپیه مصرف کردیم دیگه که دخش میشه که تمام میشه زمین و میشه همش 8 لغ شد اگه فعلا بیتش چقدر میشه چقدر بخرن
ولی که کس نمیخره ولی دیگه مفیدی نمیگیره. بله 8 لک روپیه پیسه کم نیست. بله بله این شواهد واقعا پیسه کم نیست. سخت است که مثلا آدم خانه زندگی جور کنه به یک بارگی همه چیز بره. والا یه چیزی که جایی خداوند بده دیگه چیز سخته دیگه. اما شکر که جور هستی. الحمدلله شکر که سر جانت به خیر گذشته. ان شاء الله شکر به خیر. دیگه گبای دنیایی دیگه پول ما پیدا میکنیم. بشه. مهربان از این حال فقط ما باشه. با عزت باشی. فقط این حال گفتنی پیام به مردمت، به تجارای ما، به کسایی که میبینه خودت بگو در پهلوی ازی که اون بنیاد خیریه بیات مواد غذایی کمک میکنه، بعض چیزهای دیگه هم کمک میکنه. شما میشه که از مردمتان از بنیاد خیریه بیات برش اگه چیز گفتنی دارین بگوین. ما از تمام مردم افغانستان تشکر میکنم. بازم که از تاجر ما هستن بیادر از کمک خیریت مثال خونه شما بود که ما را در تصویر میبینن. یعنی تو بیار قضیه سری ما شده دیگه از جانب خداوند است. اگر حدودی چون پر است دیگه مثل ما بیادر زیاد هم که در دیده است. دیگه اگه کمک میکنم خداوند از اونها خوش باشه. بله اجر ثواب هم داره بشن. این دنیاشون خوب است، این دنیاشون خوب است. خانه آباد. خانه گفتم آباد که یعنی به خیر دیگه آباد شوه. زنده باشین. حالا خیر که شده آباد شوه. خیر بینین، زنده باشین. آرام باشین. بسیار زیاد تشکر. یکان چیزا را اینجا دیدم. باز میگن وقتی می از در کسی که از در جای یک کسی خود قرار بدید. این قسمت ها را ببینید. چقدر خوب مگه امی آی خانه که از بیخد من رفت بگین مقبول جور کرده. از ترس نمیجه بیا وزی مایده بچه‌ها برآمده نمیتونه که چاپه میشه گفته بیدار ما برآمده نمیتونیم. یعنی یک دفعه دو دفعه اومدیم میخوایم بیدار یکی تعجب شیم که چرا هم دفعه ساله یکی تعجب کنه یه خانه زمستان میاد بیکاری. خیر باشه. توکل ما به خدا. بیا توکل به خدا ان شاء الله امید خداوند دیگه خداوند دیگه. خیر ببینید که کمک میگم اون مسلمان خانه شما باش خوش میشه. خب به هر صورت بالاخره با کمک های بنیاد خیریه بیات رسیدیم به یک قریه که مربوط به ولسوالی خلم میشه. دیوارای باغ تخریب شده را شاید بر شما تصویر داشت. اما یک چیزی را که ما میبینیم تمام خانه ها از امی پخص های گلی یا چه قسم گفتم پیشتر اشتباه نگویم دیوار پخصه‌ای که از گل پخصه یعنی نخشت پخته نو گادر و دیگه و کانکریت و گپا خو بیخی دور چیز زلزله شدید باشه و چیزی هم خانه ها گلی خب بدون شک متضرر رو زیاد می داشته باشه و مرکز اصلی زلزله هم دمی خلم گفته شده ولسوالی خلم و اینمی قریه که به نام قریه خطیب است اگر اشتباه نکنم. کمک‌ها در قسمت رسیده بعدا من همراه نوری صاحب که مسئول هستن صحبت میکنم. عزیز برادر خوب است؟ کیست خوب است؟ حافظ خوب هستن. تشکر سلامت باشید. نامت خوج محمد شریف یکی از باشندگان ولسوالی خلم. بیشک از این قریه هستی؟ بله از این. در این قریه تان چند فامیل زندگی میکنن؟ در این قریه حافظ حفظان 80 یا 90 فامیل زندگی میکنن که قسمی که شما در تصویرم میبینید اکثریت خانه ها خراب شده و خانه ها از گل و لای خام است از خشتای خام درست شدگی است که هم به اثر یک زلزله بسیار
بزرگی هم بود، یعنی 3 ریشتر بسر زلزله کلان است. بازم خدا را شکر میکنیم که تن سالم و فامیل کلای سالم است. همین هم یک نعمت بزرگ است برای ما. بسیار زیاد تشکر. از کمک ها مستفید شوین. بخیر باشین. شکر که بخیر گذشته. جانت جور بخیر و سلامت باشین. دوستای ما زنده باشن. بسیار زیاد تشکر. بسیار زیاد تشکر. بخیر باشین. خب اینجا هم کمک ها رو توضیح میکنن. ما این قسمت نوری صاحب سلام. خوب هستید؟ صحت شما خوب است؟ بخیر هستید؟ خسته نباشین. اول سلامت باشین، زنده باشین. تشکر از شما. تشکر از شما. اونجا کامرا است همراه ما. بسیار تشکر. حجت الله نوری مسئول توزیع کمک های بنیاد بیات. بسیار زیاد تشکر. اصلا میخواستم خودم بگویم اما برای یک لحظه در یک جایی که گزارش تهیه میکنیم فکرها میره هر طرف. شما بسیار خسته ناراحت هم میشیم. خستگی ما یک طرف وظیفه ماست. بسیار زیاد تشکر. بنیاد خیریه بیات از شب که زلزله شد از فردایش تا به امروز چه کرده، چه کارایی کرده، چه کمکایی کرده در امی زون شمال گفتیم. بنیاد خیری بیات از اون شب که زلزله صورت گرفت واقعا در اینجا مردم بسیاری متضرر شدند، خانه هایشان تخریب شد، بی خانمان شدند و در هوای سرد پیشروی ما زمستان است. اولین کاری که ما تانستیم بکنیم عاجل به هموطنان عزیز ما کمک های اولیه را برسانیم، چون اکثر از اینا خانه و انبار و آشپزخانه و همه چیزشان تخریب شد. اینجا بسیار مشکل بود که برشان مثلا غذا تهیه کنند. ما تصمیم گرفتیم که در روز اول و تعداد 2000 پارسل مواد غذایی گرم به هموطنان عزیز ما رساندیم در ولسوالی خلم و ولسوالی فیروزنخشیر ولایت سمنگان و هماهنگی از مسئولین محل. دیگه ما یک هماهنگی تنگاتنگ داریم با مسئولین مربوطه در ولایت سمنگان، ولایت بلخ و امروز هم یعنی روز دوم است که ما در این ساحه حضور داریم. دیشب هم تا ساعت 10 بجه کمک های ما ادامه داشت به خانه های مختلف در حدود 2000 فامیل در اینجا ما غذا توزیع کردیم. امروز هم 3000 بسته غذای گرم برای هموطنان عزیز ما آماده کردیم. فعلا عملا می‌بینید که در اینجا توزیع ما جریان داره و در ولسوالی فیروزنخشیر هم همکارای ما فعلا در اونجا توزیع خود ادامه میدن. بسیار زیاد تشکر. در پهلوی مواد غذایی سایر کمک ها هم هست؟ کمک هایتان به همین شکل ادامه داره؟ میشه بگوید انشالله کمک های ما ادامه خواهد داشت و در پهلوی مواد غذایی طبیعی که چون وقتی که یک زلزله صورت میگیره اکثر خانه ها تخریب میشه و هموطنان عزیز ما به یک شلتر و یک سرپناه ضرورت دارن. چون پیشروی ما زمستان است، هوا سرد است، قسمی که میبینین در اینجا دفعتاً آمادگی یا ساخت و ساز بسیار مشکل است. ما آمادگی گرفتیم تا سرپناه های موقت برای هموطنان عزیز ما آماده کنیم که به تعداد 100 عدد خیمه است. انشالله او هم در راه است، میرسه شاید امروز برسه یا فردا برسه. انشالله توزیع خود با هماهنگی از مسئولین محل شروع میکنیم انشالله. بسیار زیاد تشکر. ما از تمام نهادهای خیریه، از تمام تاجرای ما، از تمام مردم ما که کوچکترین کمک را کردن برای کسایی که در زلزله اخیر آسیب دیدن، متضرر شدن، خساره مالی بوده، جانی بوده، کمک کردن. خداوند خیرشان بده. تشکری میکنم و مخصوصا از شما که مسئول زون شمال هستین، از بنیاد خیریه بیات. خواهش میکنم، وظیفه ماست. بسیار زیاد تشکر. اما قسم که ما آمدیم وظیفه خود انجام میتیم، اون شما هم انجام میتین. هر کس باید سهم خود ادا بکنه و بازم تشکر میکنم از شما و از دکتر صاحب احسان الله باید که در رأس قرار دارن. خیر ببینید. همیشه در حوادث طبیعی که اتفاق افتادن اقدام کردن با سایر مردم ما که همیشه کمک میکنن.
خانه کلشان آباد. زنده باشین، سلامت باشین. از شما هم تشکر میکنیم که همین وضعیت انعکاس میتین در رسانه ها و از هموطنان دیگه ما کسایی که در داخل کشور هستند، در خارج کشور هستند، خواهش ما همی است دیگه دست به دست بتن در یک شرایط بعد و هموطنان عزیز ما که متضرر شدن حداقل بتانیم به مو دردی که اینا دارن یک تسکین شویم. تشکر. ان شاء الله کمی کمکار هم قسم ادامه بدین. ان شاء الله ادامه میدیم. خیر بینید. سلامت. زیاد تشکر. بخیر باشید. بین نام خدا نام خدا نام خدا آفرین. مرا با ما مته ما دوست دارم که دستای خودم بتم این از این طرف میتم برتم تو باشی. آفرین آفرین. مرا یکی دگام بده. آفرین. این ایره خودت بگی. آفرین آفرین نام خدا. آفرین. این یک یا خون زده یک ذره. خیر. اینی را باید. آفرین نام خدا. بره بر ما بده خیر یک دیدار دو طرف پشت. دیگه کی مانده؟ آفرین. اوه این یک مانده. نام خدا بگی قندولک بگی نام خدا. نام چیست؟ نام چیست؟ ای نام خدا. این زود ببرین که سرد شده. هرچند که یک کمک خنک خوردیم، هوا سرد است. ما در ولسوالی خلم ولایت سمنگان هستم. بعد از خستگی ها و ناراحتی ها تنفس یک هوای تازه مزه میکنم. اما یک دعا کنیم که دیگه نیاییم به خاطر کسایی که در زلزله متضرر میشه گزارش تهیه نکنیم. یعنی وظیفه ما هست که بیاییم، آرام ما نمیگیره، بالاخره باید بیاییم همه گپ ها را به تصویر بکشیم تا ای که یک چیز بالاخره شوه. اما اصلا دیگه زلزله نشه. اینی را ما میخوایم. شاید بسیاری ها ای را میخوایم. شاید بسیاری ها ای را میخوایم. یه تو کسی نیست که زلزله را بخوایم. یعنی از بس که ما ناراحت شدیم امی گپرم که میزنیم سر امی زلزله اصلا این جور نمیه. اما تو نیست؟ به هر حال کمی و کاستی را ببخشین. تشکر از تمام شما که گزارش ها را میبینین. خانه هر کدامتان آباد که کمک کردین یا کمک میکنین و در پهلوی هستی. تشکر از سایر نهادهای خیریه و خصوص بنیاد خیریه بیات که همیشه پیش قدم بوده در قسمت رساندن کمک ها. تا گزارش بعد خداوند یار نگهدار همه باشه.